ایران 46 ساله که درگیر تحریم هاست و هر سالی که گذشته این تحریم ها بیشتر و بیشتر هم شدن. ولی چرا این تحریم ها تموم نمیشن؟ اصلا برای اولین بار چطور تحریم شدیم؟ چرا تحریم شدیم؟ و ایران برای مقابله با این تحریم ها چیکار کرده؟ در این ویدیو در مورد همین مسائل میخوایم صحبت کنیم تا برسیم به بحث مکانیزم ماشه و یه سری توضیحات تکمیلی تری نسبت به ویدیو قبل بدیم، چون یه سری اشتباهاتی اونجا وجود داشت. البته وقتی میگیم برای اولین بار چطور تحریم شدیم، منظورمون همین تحریم‌های فعلیه، وگرنه سابقا هم ایران تحریم رو تجربه کرده. مثلا در دوران دکتر مصدق وقتی نفت ملی شد، انگلیس نفت ایران رو تحریم میکنه. نفت ایران از بازار جهانی حذف میشه و صادرات نفت تقریبا به صفر میرسه که همه این مسائل زمینه ساز فشارهای اقتصادی و در نهایت هم وقایع 28 مرداد میشه. یعنی در واقع از همون موقع این اقتصاد نفتی به عنوان نقطه ضعف و ابزار فشار توسط دیگران مورد سوء استفاده قرار میگرفته. اما تحریم‌های فعلی، تحریم‌های امروز ایران از قضیه سفارت و گروگان گرفتن دیپلمات‌های آمریکایی در روز 13 آبان سال 58 شروع میشه. معنی این کار برای آمریکا نقض آشکار قوانین بین المللی و حمله مستقیم به حاکمیت خودش بود. رئیس جمهور وقت آقای جیمی کارتر 10 روز بعد، یعنی 23 آبان، فرمانی صادر میکنه که تمامی دارایی‌ها و اموال دولت ایران در آمریکا مسدود بشن که مقدارش 12 میلیارد دلار اون سالها بود. اینا همون تحریم‌های اولیه آمریکا بودن که تدریجاً بیشتر و گسترده‌تر هم شدن. من فکر میکنم اگه همینجا بحث تحریم‌های اولیه و ثانویه رو روشن کنیم، یه بخش بزرگی از بحث تحریم‌ها برای ما مشخص میشه. گرچه در ویدیوهای دیگر هم صحبت کردیم، ولی اینجا هم باز اشاره میکنیم چون مرتبطه. تحریم اولیه خیلی ساده، یعنی قانون داخلی آمریکا به شهروندان، شرکت‌ها و نهادهای مالی خودش میگه شما حق نداریم با ایران معامله کنین. یعنی این تحریم‌ها فقط و فقط شامل اشخاص و شرکت‌های آمریکایی میشه. از بعد انقلاب هم وجود داشته، چیز جدیدی هم نیست. ولی مشکل اینجا بود که این تحریم‌های اولیه به تنهایی نمیتونستن اقتصاد ایران رو فلج کنن. اینجا بود که آمریکا ابزار دیگری رو میکنه، یعنی تحریم‌های ثانویه آمریکا. اگه بخوام خیلی ساده بگم، تحریم ثانویه یعنی آمریکا به شرکت‌ها و بانک‌های غیر آمریکایی میگه هر کی با ایران کار کنه من دیگه با اون کار نمی کنم. یعنی انتخاب کن، یا ایران یا آمریکا. پس این تحریم‌ها دیگه ربطی به شهروندان و شرکت‌های آمریکایی نداره، بلکه یک تهدید مستقیم برای کل دنیاست. در واقع آمریکا از قدرت اقتصاد و سیستم مالی خودش داره به عنوان یک سلاح استفاده میکنه. یعنی میگه مثلا ای شرکت آلمانی، اگه تو به ایران یه چیزی بفروشی، مثلا توربین، یا تو صنعت نفتش سرمایه گذاری کنی، منم تحریمت میکنم. یعنی دیگه حق نداری به بازار بزرگ من جنس بفروشی، به سیستم بانکی من وصل بشی، از دلار آمریکا در معادلاتت استفاده بکنی. یه مثال واقعی برای این مسئله بانک فرانسوی BNP پاریبا بود که از لحاظ دارایی 8مین بانک بزرگ دنیا حساب میشه و اون دوران یک جریمه 8.9 میلیارد دلاری بابت نقض تحریم پرداخت کرده که این جریمه اون زمان بزرگترین جریمه بود که آمریکا برای نقض تحریم علیه بانک وضع کرده بود. و اگه آمریکا بخواد با این بانک قطع همکاری کنه یا تحریمش کنه، میتونه دسترسی این بانک رو به دلار قطع کنه و برای یه بانک بین المللی این یعنی مرگ. در واقع اقتصاد آمریکا و نقش دلار در تجارت جهانی اونقدر بزرگه که تقریبا همه شرکت‌ها و بانک‌های بین‌المللی بزرگ بهش وابسته هستن و با استفاده از این مسئله، یا شاید هم بهتر بگیم سوء استفاده از این مسئله، تحریم‌های ثانویه عملاً دنیا رو مجبور کردن که بین ایران و آمریکا رو انتخاب کنن. به خاطر همینی که از روزی که تحریم‌های ثانویه اعمال شدن، اقتصاد ایران به شدت ضعیف شده. یا بعد خروج ترامپ از برجام خیلی از شرکت‌های بزرگ و مهم از ترس تحریم‌های آمریکا سمت ایران نرفتن. و قضیه این تحریم‌های ثانویه هم یعنی شروعش از سال 75 بود.
یعنی همون دورانی که دیگه آمریکا به این نتیجه رسیده بود که تحریم‌های اولیه بس نیست و قانونی به اسم قانون تحریم‌های ایران و لیبی یا ILSA تصویب میشه که البته بعدها این ال لیبی رو برداشتن شد ISA ایران Sanctions Act. خب چرا آمریکا باید همچین کاری بکنه؟ قضیه گروگان‌هایی که دیگه تموم شده بود. آمریکا میگفت ایران داره از گروه‌های تروریستی حمایت میکنه. ایران داره تلاش میکنه به سلاح‌های کشتار جمعی دست پیدا کنه. دولت کلینتون به این نتیجه رسیده بود که برای مهار ایران باید مهمترین بخش اقتصادش یعنی درآمدهای نفتی رو قطع کنه و نظر سرمایه‌گذار خارجی تو بخش نفت و گاز ایران سرمایه‌گذاری کنه. اینجا بود که ایده و شکل اولیه تحریم‌های ثانویه متولد میشه. منطقش این بود که شاید نتونیم مستقیما به شرکت‌ها مثلا توتال فرانسه دستور بدیم که در ایران سرمایه گذاری نکنه، اما میتونیم بهشون بگیم که اگر در ایران سرمایه گذاری کنین حق ورود به بازار خیلی بزرگتر و سودآورتر آمریکا رو ندارین. طبق این قانون هر شرکت غیر آمریکایی که در طول یک سال بیش از 20 میلیون دلار در بخش انرژی ایران سرمایه گذاری میکرد با مجازات‌های آمریکا روبرو میشد. مجازات یعنی مثلا بانک‌های آمریکایی دیگه به این شرکت‌ها وام نمیدن، دیگه نمیتونه به آمریکا چیزی بفروشه، دیگه نمیتونه از آمریکا تکنولوژی وارد کنه. که البته اروپایی‌ها این قانون رو قبول نکردن، گفتن آمریکا حق نداره برای شرکت‌های اروپایی تعیین تکلیف کنه و این کار نقض حاکمیت کشورهاست. اتحادیه اروپا در مقابل قانونی به اسم قانون مسدودساز یا قانون انسداد اتحادیه اروپا تصویب کرد که به شرکت‌های اروپایی دستور میداد که شما حق ندارین از قانون ILSA تبعیت کنین. آخرش هم دولت کلینتون عقب نشینی کرد. خب پس این قانون به چه دردی خورد؟ این قانون یک میراث خیلی مهم به جا گذاشت. این قانون اصل تحریم‌های ثانویه رو در نظام سیاسی آمریکا تصویب کرد. سنگی بنایی بود که تمام تحریم‌های فلج کننده ثانویه بعدی روی اون ساخته شد. سالها بعد وقتی ماجرای هسته ایران جدی شد، آمریکا دوباره سراغ همین قانون رفت. سال 2002 فعالیت‌های هسته‌ای اعلام نشده ایران در نتنز و عراق توسط مجاهدین خلق افشا میشه و مشکلات هم از همونجا شروع میشه، چون ایران به عنوان یکی از امضا کنندگان NPT موظف بود وجود چنین تأسیساتی رو به آژانس بین‌المللی انرژی اتمی اطلاع بده، ولی نداده بود و این عدم شفافیت این سوء ظن‌ها رو در جامعه جهانی ایجاد کرد که شاید ایران داره پنهانی به سمت ساخت سلاح اتمی حرکت میکنه. بازرسی‌های آژانس شروع میشه. همزمان مذاکراتی بین ایتری یا 3 کشور انگلیس، فرانسه و آلمان هم با تیم روحانی، آقای روحانی در دولت آقای خاتمی شروع میشه تا قضیه از راه دیپلماتیک حل بشه که 2 تا توافق نوشته میشه. یکی توافق سعدآباد بود سال 2003 که ایران برای اعتماد سازی قبول میکنه داوطلبانه ولی موقت تمام فعالیت‌های مربوط به غنیسازی اورانیوم رو تعلیق کنه و پروتکل الحاقی رو هم امضا بکنه. پروتکل الحاقی یعنی بازرسان آژانس اجازه پیدا میکنن دسترسی‌های گسترده‌تر و بازدیدهای سرزده از سایت‌های هسته‌ای داشته باشن. دومی هم توافق پاریس در سال 2004 بود که میگفت ایران در ازای ادامه تعلیق غنیسازی و موندن در پروتکل الحاقی و اینکه نره سلاح اتمی بسازه و با بازرسا هم همکاری بکنه و اینجور چیزا، اروپا هم کاری میکنه که ایران بتونه عضو سازمان تجارت جهانی بشه. خب پس همه چی خوب پیش میرفته، مثل اینکه این دو طرف داشتن خوب با هم تام میکردن، پس چرا مشکل حل نشد؟ ایران میگفت غنیسازی اورانیوم برای مقاصد صلح‌آمیز طبق NPT حق مسلم ماست و ما از این حق نمیگذریم. تعلیقی که ما انجام داده بودیم فقط موقتی و اونم برای اعتماد سازی بود. آمریکا و اروپا هم میگفتن با توجه به سابقه پنهانکاری که شما داشتین تنها راه توقف کامل و
دائمی غنیسازی در خاک ایرانه. البته برخی منابع میگن که اروپا واقعا میخواست به ایران امتیاز اقتصادی بده، منظور یعنی چیزایی مثل همون عضویت ایران در سازمان تجارت جهانی. اما آمریکا با اینکه حضور فیزیکی در مذاکرات نداشت ولی با سختگیری‌ها و اصرارش بر غنیسازی صفر نمیذاش مذاکرات پیش بره. غنیسازی صفر به این معنی نیست که ایران همه برنامه هسته‌ای رو جمع کنه. منظور اینه که اون مقدار و درصد تعیین شده از اورانیوم غنی شده برای برنامه صلح‌آمیز که 3.67% هست رو خود ایران نباید غنی کنه، بلکه باید بره از بیرون بخره. ایران هم میگفت اگه این حق رو ازم بگیرین، حق یعنی اینکه من قانونا طبق MPT این حق رو دارم، فردا میایین حقهای دیگر رو هم از من میگیرین، حقهای دیگری رو هم ممنوع میکنین. تازه اگه به هر بهانه‌ای سوخت ندادین چی؟ ما باید همیشه وابسته باشیم؟ این بنبست دیپلماتیک بالاخره 2005 به نقطه شکست میرسه. تو همین برهم وقتی دولت آقای احمدی نژاد روی کار اومد، سیاست تعلیق داوطلبانه رو کنار میذاره و فعالیت‌های مربوط به چرخه سوخت و غنیسازی دوباره شروع میشه و این اقدام نقطه پایان مذاکرات ایران و اروپا بود و پرونده ایران 2006 به شورای امنیت میره. اولین قطعنامه شورای امنیت در واقع یک التیماتوم بود که میگفت ایران 1 ماه وقت داره که غنیسازی رو کلاً بذاره کنار. ایران این التیماتوم رو رد کرد. دومین قطعنامه صادر میشه که رسما تحریم‌های بین‌المللی از اینجا شروع میشه و برای همه کشورها هم لازم الاجرا بود. قطعنامه میگفت تجارت هر گونه مواد، تجهیزات و تکنولوژی حساس که میتونه در برنامه‌های هسته‌ای و موشکی ایران استفاده بشه ممنوعه و دارایی‌های افراد و شرکت‌های کلیدی مرتبط با این برنامه‌ها هم مسدود میشه. چند ماه بعد سومین قطعنامه میاد. لیست افراد و شرکت‌های تحریم شده طولانی تر میشه. صادرات سلاح از ایران ممنوع میشه و برای اولین بار یک بانک ایرانی یعنی بانک سپه هم تحریم میشه. 1 سال بعد قطعنامه 4 میاد. اون لیست قبلی طولانی تر میشه. برای اولین بار به کشورها اختیار داده میشه تا محموله های شرکت کشتی ایرانی جمهوری اسلامی و هواپیماهای باری ایران ایر رو در فرودگاه ها و بنادر خودشون بازرسی کنن. البته این بازرسی ها هم تنها در صورتی مجاز بود که دلایل منطقی برای شک کردن به وجود کالاهای ممنوعه مرتبط با برنامه هسته‌ای و موشکی وجود داشته باشه، نه همینجوری که دلشون بخواد. و همچنین به واسطه این قطعنامه نه تحریم ولی تمرکز روی بانک‌های ایرانی به خصوص ملی و صادرات هم بیشتر میشه، چون تو اون دوره مظنون بودن که در انتقال پول خرید قطعات حساس نقش دارن. همون سال قطعنامه 5 میاد که تحریم جدیدی نداشت، بیشتر یک بیانیه سیاسی بود که تاکید مجدد روی قطعنامه‌های قبلی داشت. و قطعنامه 6 2 سال بعد میاد که همون قطعنامه 1929 بود که از بین این 6 تا شدیدترین و جامع‌ترین همین 1929. ایران دیگه حق خرید یا فروش سلاح‌های سنگین مثل تانک یا موشک‌های پیشرفته و یا کلاً سلاح‌های سنگین رو دیگه نداشت. بانک‌ها و شرکت‌های بیشتری وارد لیست سیاه شدند. به کشورها هشدار داده شد که خیلی مراقب کار با بانک مرکزی ایران و مؤسسات مالی دیگه باشن که پولها نره تو برنامه‌های تحریم شده ایران مثل موشکی یا هسته‌ای. سرمایه‌گذاری خارجی در بخش‌هایی مثل استخراج اورانیوم، صنایع مرتبط با موشک و فناوری‌های دوگانه، یعنی چیزایی که هم استفاده نظامی دارن هم غیر نظامی، ممنوع شد. اختیارات بازرسی کشتی‌ها هم بیشتر شد، یعنی علاوه بر بازرسی اختیار توقیف و امها هم داده شد که چندین نمونه از این توقیف‌ها رو بین سالهای 2010 تا 2015 هم دیدیم. و نهایتاً بازم طول اون لیست سابق طولانی تر شد. البته خیلی موارد جزئی دیگر هم هست که من کلیت این قطعنامه‌ها رو دارم میگم. چرا اینا مهمه؟ این دونستن این قطعنامه‌ها برای اینکه بدونیم وقتی میگن ماشه فعال بشه تحریم‌های سابق برمیگردن، بدونیم که منظور دقیقاً چیه. ولی ما داریم میبینیم که تحریم‌های ثانویه آمریکا که الان هم درگیرشون هستیم
خیلی شدیدتر و مؤثرتر و گسترده‌تر از تحریم‌های شورای امنیت هستند. در واقع وقتی شورای امنیت قطعنامه علیه ایران صادر می‌کرد، این باید به تایید هر 5 عضو دائم می‌رسید. روسیه و چین که روابط بهتری با ایران داشتن هیچ وقت زیر بار تحریم‌های فلج کننده علیه ایران نمی‌رفتن و هر بندی که می‌خواست صنعت نفت یا بانک مرکزی ایران رو فلج بکنه یا تحریم‌های شدید بکنه رو وتو می‌کردن. ولی تحریم‌های ثانویه آمریکا دقیقاً جاهای خالی رو پر کردن که تحریم‌های سازمان ملل به خاطر مخالفت چین و روسیه خالی گذاشته بود. در واقع مهمترین تأثیر تحریم‌های شورای امنیت نه در فلج کردن اقتصاد ایران بلکه در باز کردن مسیری برای آمریکا بود. آمریکا مشروعیت و حمایت جهانی رو به دست میاره که تحریم‌های ثانویه رو اعمال بکنه. بعد از قطعنامه 1929 بود که آمریکا تحریم‌های ثانویه خودش رو علیه ایران اعمال میکنه، نه قبل از اون. و عواقب این تحریما برای کشور و مردم ویرانگر بود و این شرایط ایجاد شده در نهایت یکی از عوامل اصلی بود که ایران رو به سمت مذاکرات و برجام سوق داد. صحبت از برجام که شد، یه نظری داشتم و مثل همیشه باز تاکید میکنم این نظر شخصی منه، میتونه درست باشه میتونه نادرست باشه، شما هم حتما نظرتون رو در مورد این مسئله بگین. قطعاً برجام ایرادها و مشکلاتی داشته که اسنپ بک هم یکی از اونها بوده و خیلی الان دارن از مسئولین اون دوره گله میکنن که این چه توافقی بود. ولی من فکر میکنم الان که سالهاست از شکست برجام گذشته این حرفا زده میشه. اگر برجامی نبود و امروز بازم در همین نقطه بودیم و شرایط حالا بهتر یا بدتر هم نمیشد، آیا الان این حسرت و پشیمانی ها نبود که اون موقع اون دوران که مثلا زمان اوباما هم بود فرصت بود ولی مسئولین حماقت کردن؟ چرا از این فرصت استفاده نکردن؟ چون همون موقع که سال 98 ترامپ دعوت به مذاکرات جدید کرده بود، ایران هم قبول به مذاکره نمی کرد رو هم باز خیلی ها ملامت می کردن که چرا این فرصت رو غنیمت نشمردین. من به هیچ عنوان حرفم خوب یا بد بودن برجام نیست، ولی میخوام بگم آیا اون موقع گزینه‌های بهتری وجود داشته که مسئولین وقت بدترینش رو انتخاب کردن یا واقعا تنها گزینه رو انتخاب کردن؟ و آیا عدم مذاکره امروز شرایط بهتری رو ایجاد میکرد؟ نمیدونم، شاید هم واقعا میکرد، شاید هم همه چی بهتر میشد یا شاید هم بدتر میشد. شما هم لطفا نظرتون رو بگین. بگذاریم. بعد برجام قرار شد تحریم‌های هسته‌ای سازمان ملل، اتحادیه اروپا و بخش بزرگی از تحریم‌های یک جانبه آمریکا برداشته بشن. یعنی همون تحریم‌های ثانویه، نه اولیه که مربوط به تروریسم و حقوق بشر و برنامه موشکی بودن، که منظور از برداشته شدن هم اینجا لغو نبوده بلکه تعلیق بود. با این حال امید به بهبودی شرایط اقتصادی در جامعه بالا بود. تورم کمی کنترل شد، رشد اقتصادی مثبت شد، ثبات نسبی اقتصادی شکل گرفت. ولی 2018 ترامپ از برجام خارج میشه و اعلام میکنه که تمام تحریم‌های هسته‌ای یا تحریم‌های ثانویه آمریکا رو برمیگردونه و کارزاری تحت عنوان فشار حداکثری رو علیه ایران شروع میکنه. چرا این کارو میکنه؟ پاسخ مفصلی داره که پیشنهاد میکنم ویدئوی چرایی شکست برجام رو ببینین. پس تحریما کامل برمیگرده، تحریم‌های ثانویه، تحریم نفت، سوئیفت، همه اینا اون موقع 2018 برگشتن. دوباره اقتصاد ایران وارد یک رکود و تورم عمیق میشه. ارزش پول ملی دوباره سقوط میکنه. قیمت‌ها روزانه زیاد میشد و خلاصه زندگی برای مردم سخت‌تر شد. اون سکانس معروف فیلم برادران لیلا که میگن ترامپ توییت زده، پدره میگه توییت چیه؟ یعنی بمب زده؟ میگن نه، ولی ای کاش بمب میزد. دقیقاً اشاره به همین دوران میکنه، دوره‌ای که سکه میشه 8 تومن. اروپا از همون موقع بحث مکانیزم ماشه رو مطرح کرده که اگر ایران به تعهداتش عمل نکنه ما فعالش میکنیم. هدف این فشارها هم این بود که ایران رو پای میز مذاکره بکشونن برای یه توافق متفاوت تر. ولی این کارزار فشار حداکثری به هدف خودش نرسید. ایران نه تنها پای میز مذاکره مد نظر آمریکا نیومد، بلکه برنامه هسته‌ایش رو هم به پیشرفته ترین سطح تاریخ خودش رسوند. منتها هزینه این کار در اقتصاد و زندگی مردم
قابل مشاهده بود. مذاکرات دوران بایدن و مذاکرات چند ماه پیش هم به جایی نرسیدن و مکانیزم ماشه بالاخره فعال شد. مهمترین سوال اینه که اگر ما به واسطه تحریم‌های آمریکا همین الانش هم تا خرخره تحریم هستیم، فشار حداکثری دیگه، پس اگه تحریم‌های شورای امنیت یه ماه دیگه برگردن چه اتفاق جدیدی میفته؟ آیا این مسئله به قول برخی از افراد که میگن اینا صرفاً جنبه روانی دارن هست و تحریم‌ها دیگه شدیدتر از این نمیتونه بشه، یا نه اوضاع قراره بدتر هم بشه؟ واقعیتش این که ساخت این ویدیو یکم طول کشید دقیقاً به خاطر پیدا کردن یک پاسخ قطعی و شفاف و جامع برای همین سوال بود، چون به نظر میاد در حال حاضر هیچ قطعیت و شفافیتی نسبت به این مسئله وجود نداره یا شاید هم اعلام نمیشه. من ویدیوهای مختلف دیدم، تحلیل‌های مختلفی رو خوندم، ولی هر کدوم یه چیز متفاوتی میگن. اتفاقاً دیشب من ویدیوی کانال آزاد رو نگاه می‌کردم، صحبت‌های آقای قهرمانپور و آقای خراتیان بود، دقیقاً هم در مورد همین مسئله مکانیزم ماشه صحبت می‌کردن و حتی در صحبت‌های اونها هم این قطعیت و شفافیت کامل وجود نداشت که اگر تحریم‌ها برگردن دقیقاً قراره چه اتفاقی بیفته. حالا چه تو حوزه سیاست بین الملل یا چه در حوزه اقتصاد یا صادرات نفت و امثالهم، اینکه روی کرده چین قراره چی بشه، اینجور چیزا. ولی با این حال یه سری مسائل بدیهی و قطعی وجود داره، اینکه قطعاً صادرات نفت ایران کمتر خواهد شد، قطعاً تأثیر منفی بر اقتصاد ایران خواهد گذاشت، برای ایران انزوای بیشتری ایجاد خواهد کرد، به اقدامات غرب بر علیه ایران مشروعیت خواهد بخشید، دست روسیه و چین رو بسته تر میکنه. ولی اینکه هر کدوم از این موارد تا چه حدی با چه شدتی باشن، این هنوز قطعی نیست. اما یه چیز قطعیه، اونم اینه که تاریخ این چند دهه داره به ما نشون میده که راه حل رفع تحریم ها صرفاً در مسئله هسته‌ای نیست. تحریم های ایران مثل لایه های یک پیاز میمونه که هر لایه از این تحریم ها در یک دوره‌ای و بنابر دلیلی اعمال شده. مسئله هسته‌ای فقط یکی از این لایه هاست و تا رفع شدن همه این تحریم ها لایه های خیلی زیادی وجود داره که شاید اصلا عمر ما قد نده که رفع شدنشون رو ببینیم.